الگوی پایه آستین رو میکشیم، میذاریم روی پارچه. قدش دلخواه من 12 سانتی متر در نظر گرفتم. از خط وسط آستین به سمت جلو 5 سانت 3 تا نقطه رو مشخص میکنیم. به سمت مقابل آستینمون نقاط رو با خطکش وصل میکنیم. برش میذاریم تا جایی که کاغذ الگوی ما از هم جدا نشه. برشایی که زدیم و روی پارچه با فاصله سوزن میزنیم و فیکس میکنیم. اضافه جای دوخت آستینمون رو میذاریم. فقط در قسمت بالای آستین که ما اوازمان دادیم رو باید 5 تا 6 سانتی متر اضافه بذاریم برای برش زدن. خطوطی که مشخص کردیم رو روی همدیگه تا میکنیم.
الان بالای آستینمون هم مثل بقیه نقاط با 1.5 سانتیمتر جای دوخت برش میزنیم. قسمت‌هایی که روی همدیگه تا کردیم و میبریم زیر چرخ و میدوزیم. لب پایین آستین رو میذاریم داخل و میدوزیم و در نهایت درز زیر آستین دوخته میشه.